Koncepte var. Şuna bakalım. Tamam. Beh, insomma, grande.
صبحانه میل کنید. نشون آماده کنه سلام فیلم بگید. میذاره برنج اومده. بذاری سیب It is
بعد از این اتفاقاتی که افتاد یه مقدار خلوت شدیم. بعد مثلا ما از 70 تا 80 تا کورس برنج درست می‌کردیم در روز، تازه هم درست می‌کردیم. ولی خب الان متاسفانه این مقدار کم شده. اونم باز به خاطر شرایط جوی جامعه است که ما هم درک می‌کنیم دیگه. الان هیچ کسی اقتصادش خوب نیست. مقابل شما نداره. مرسی. خیلی خوش اومدید. سلامت خواهش می‌کنم. خدا نگهدار. خوبی؟ بچه ماست. برو.
آره بذارم تو دست خودم میذارم یا شما خودت دو سال بایدش بله